اول بادو بشتون ولی کسی یا نشکن چوز اون بادم تو بود. اول بادم بشکن ولی کسی یا نشکن خوبه پوست شد بریم توی آب جوش تکندش پوست روش حالا نوبت میکسره لامپ و کامل یادت نره آب عسل رو ریختیم بادم کچل رو ریختیم هم بزن و هم بزن شاد شو لبخند بزن خونساز پر انرژی درون سرنجاتی که نداره درمون سرمزاجی که نداره گفتم درمون سرمزاجی